حدیث قدسی. ناسپاسی بشر. از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله روایت است که خداوند متعال فرمود: ای فرزند آدم، با من انصاف نمی کنی. من با نعمتها نسبت به تو دوستی و محبت می کنم، ولی تو با گناهان با من دشمنی می کنی. خیر من بر تو نازل می شود، ولی تو از بدی به طرف من بالا می آیی، ولی از تو بدی به طرف من بالا می آید. و پیوسته فرشته بزرگوار هر روز و شب گزارش کاری زشت را از تو برای من می آورد. بهارالانوار جلد 74 صفحه 19.